امروز خواهم آموخت صداهای واقع. این علامت روی الف زبر است. زبر، الف زبر. و صدای این است آ. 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 حالا این کلمه را بخوانید. این کلمه را الف زبر به اب. اب. اب یعنی اکنون. اب یعنی اکنون. این علامت روی الف مد است. مد. و صدای آن است آ. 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 حالا این کلمه را بخوانید. الف مد آ به آب. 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 آب یعنی آب. آب یعنی آب. ولی کلمه اغلب استفاده می شود آب است. پانی است. پانی. پانی یعنی آب. آب یعنی آب. ولی کلمه که اغلب استفاده می شود آب پانی است. این علامت زیر الف زیر است. الف زیر. و صدای این است ای. ای. الف زیر ای. ای. حالا این کلمه را بخوانید. اسلام. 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 این علامت روی الف پیش است. الف پیش. و صدای این است او. او. حالا این کلمه را بخوانید. اردو. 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 این علامت روی واو الٹا پیش است. الٹا پیش. الٹا پیش یعنی پیش معکوس. پیش معکوس. چون پیش معکوس روی واو است. چون واو الٹا پیش از حرف است. آن را صدای او می افزاید. مثلا دال واو الٹا پیش صدای دو می دهد. دو. دو. دا و صدای او می افزاید. دو. این کلمه را بخوانید. دور. دور. دور یعنی دور. دور. این کلمه را بخوانید. اردو. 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 دور. اردو. صدای ای نیاز دارد الف زیر و بڑی ای. الف زیر و بڑی ای. صدای این است ای. ای. حالا این کلمه را بخوانید. الف زیر بڑی ای کاف ایک. ایک. ایک.
ایک یعنی یک، ایک یعنی یک، ایک یعنی یک. صدائے اے نیاز دارد الف زبر و بڑی یہ، الف زبر بڑی یہ اے، اے. حالا این کلمه را بخوانید. الف زبر بڑی یہ اے، سین الف سا، ایسا، ایسا. ایسا معنی چنین، ایسا، ایسا من چنین. الف پیش واو صدای او می دهد، صدای او می دهد، او. الف واو سین اوس، اوس، اوس یعنی شبنم، اوس یعنی شبنم. الف زبر واو صدای او می دهد، او، او. الف زبر واو رے اور یعنی وا، وا، اور یعنی وا، اور یعنی وا. یعنی کتاب، کتاب اور قلم، یعنی کتاب و قلم، کتاب و قلم، کتاب اور قلم. اور یعنی و.